نقل میکنن پسر بچه 14-15 ساله نشسته بود پشت فرمان بولدوزر خاکریز میزد. از پشت فرمان از اون طرف دیده نمیشد از بس کوچک بود. گاهی جلوشو میخواست ببینه مجبور بود بلند شه از روی صندلی و نگاه کنه و ببینه. این بچه تا صبح خاکریز زد. این جوونا کجان؟ تو شماهان، توی این ملتن. این اراده ها کجاست؟ تشکیل دهنده اراده عمومی ملت ایرانه. اینا که از بین نمی رود. بعضی دل خوش کردن، گفتن هرچی از انقلاب دورتر بشید انقلاب کمرنگتر خواهد شد. میبینن که نشد. اون اراده هایی که می ایسته اعلام میکنه که در مقابل تهدید ابرقدرت زیاده طلب جهانی از چیزی نمیترسه، همین اراده هاست، همینان. و جوانهایی که پشت سر اینها آمدن. امروز نسل جوان ما در برابر هر امتحانی مثل همون نسل جوان دوران جبهه است. بعضی با دیدن یک ناهنجاری در یک دختری یا پسری توی خیابانی یا توی محیطی فوراً قضاوت میکنن که نسل جوان ما از بین رفت. نه آقا، اون وقت هم داشت. نسل جوان مؤمنی است. در آزمونهای دشوار است که یک ملت رو میشود شناخت.